بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم به احسان الی یوم الدین. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اونها بپردازیم. اولین سوالی که برنامه رو انشالله باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادری میفرمایند اگر کسی که پدر و مادر خودش رو از دست داده اگر اصلا به قبر اونها زیارت نکنه، یعنی زیارت قبر اونها رو نکنه، نداشته باشه، مثل این است که در دنیا اونها رو زیارت نکرده و گناه داره، یعنی که به اونها سر نزده باشه. یعنی میخواد قیاس بگیره حیات دنیوی رو با برزخ، این که الان که اونها فوت کردن اگر زیارت قبور انجام نداده باشه، نره سر قبرشون، آیا مثل این است که در دنیا به اونها سر نزده؟ آیا این گناهش مثل هم هست یا نه؟ ببینید، در زیارت قبور اهدافی هست، برنامه‌ای هست که متفاوته با حیات انسان، زندگی انسان. سر زدن و زیارت کردن و صله رحم به جا آوردن در حیات یک فرد عموما سنت و مستحبه که انسان به هر حال بره زیارت قبور و برای اونها دعا کنه، تا اینکه خب دو مقصد به دست بیاد. یک این که خودش یادآور بشه که به هر حال مسیر همه اینجاست و این شاید روش تأثیر بذاره، تغییر و تحول در روش، در برخورد، در نحوه زندگی کردن با دیگران، و به هر حال روش تأثیر بذاره و خودش متذکر بشه و یادآور بشه که آخر مسیر همه اینجاست. چه کسانی که چند روز با شما بودن و دیدن و در زمین و راه رفتن و الان در دل زمین قرار دارن. این یک مقصد، یک به هر حال یک هدفی است. هدف اول هست از زیارت کردن قبور و تشویق، به هر حال تشویق یا بگیم که دستور شریعت یا ترغیب شریعت برای من و شما که قبر و به هر حال آرامگاه ها رو انسان زیارت کنه. مسئله دوم یا هدف دوم این که انسان برای اونها دعا کنه. به هر حال وقتی که انسان یادش اومد چه کسان اونجا خوابیدن، دعای مغفرتی میکنه تا اینکه از اونها از فیض ببرن، ثوابی براشون نوشته بشه و چیزی براشون به هر حال درجه‌ای براشون زیاد بشه، گناهی ازشون کاسته بشه. این هدف دومه. پس زیارت کردن، زیارت قبور کردن نمیشه قیاس گرفت بر حیات دنیوی و اون به هر حال روابطایی که وجود داره و رفت و آمدهایی که وجود داره، زیارتهایی که وجود داره. نه، اونجا طبعا روی عاطفه هست، اجر هست، ثواب هست، همه هست، اما اونجا دیگه عاطفه کار نمیکنه. پس عموما زیارت قبر مستحب هست و دو هدف براش حالا میشه گفت ازش در آورد. یک، انسان اندرز گرفتن، پند گرفتن خود انسان هست، زائر هست، و دوم اینکه برای انسان‌ها چیکار کنه؟ دعا کنه و به هر حال یادآور بشه و از خدا بخواد که درجه اونها بالا بره. اما اینکه زیرا که رسول الله در حدیث هست فرموده که کنت نهیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکر الاخره، او کما قال صلی الله علیه و سلم، این که من شما رو قبلا نهی کرده بودم از زیارت قبر، الان میگی شما چیه زیارت کنید. حالا شاید همون اوایل به خاطر یه نوع پرستش، یه نوع به هر حال فکر کردن این که حالا اینها میتونن کاری انجام بدن، به خاطر همین اونها نهی شده بودن. اما بعدها که ایمان در قلوب همه به هر حال حالا ریشه دوانده بود، دیگه رسول الله صلی الله علیه و سلم این مانع رو برداشتن و حذف کردن. این یک. اما اینکه
شما میخواید به پدر و مادرتون خدمت کنید و بر والدین رو به جا بیارید بعد از وفاتشون، راه دیگری وجود داره. نه تنها زیارت کردن مثل حیات دنیاست که بری خونهشون به هر حال با اونها بنشینید صحبت کنید، نه، این که یک، براشون دعا کنید، براشون صدقه کنید، براشون حالا میگیم که حج اگر انجام ندادن توانایی داشته باشید حج براشون انجام بدید و به هر حال ثوابی اعمال نیکی که انجام میدید از خدا بخواید که اونها رو به هر حال ثوابش اونها هم برسونه. خویشاوندانشون، عمو، به هر حال دایی از طرف پدر، از طرف مادر، به هر حال شما به اونها رو زیارت کنید. اینها یک نوع خدمت هست، یک نوع صله رحم هست و یک نوع یادآوری به هر حال اونهاست که شما دارید الان صله رحم رو در اینجا به جا میارید. اما اینکه شما بالای قبرشون بیستین و فکر کنید حالا دیگه اونها رو زیارت کردید همانند حیات دنیوی، نه، چنین چیزی نیست. ببینید شریعت، ما تابع شریعت هستیم. ببینید چه قواعد و چه قانونی قرار داده برای اینکه انسان عمل بیهوده نداشته باشه. زیارت قبر رفتن اونجا، حالا سنگ قبر رو با گلاب شستن و با فران شستن و اینها، این ارزش نداره برادر من و خواهر من. اما اون چیزی که اجر و ثواب هست این که انسان یکم تأمل کنه در این مسیر و همچنین بر اونها دعا کنه و از خداوند مخلصانه بخواد که به هر حال اونها رو مورد عفو و گذشت قرار بده، درجات خوبی بهشون بده در جنت، به هر حال جنت نصیب اونها کنه. این ارزش داره و اینکه در صدقاتی که شما انجام میدید اونها رو شریک کنید و هم در دیگر اعمال نیکیتون و اینها ارزشمند هست. اینها میگن که به هر حال یک نوع صله رحم به وجود میاد، به حساب میاد بعد از وفات اونها. نه اینکه میخوایم بریم حالا سر قبرشون روزی مخصص باشه، جمعه، چهارشنبه، پنجشنبه، نمیدونم، به هر حال ما بریم سر قبرشون و فقط سلام کنیم و برگردیم. نه، این در اصل جوابگو نیست برادر من. عاطفه در اینجا دیگه کار نمیکنه. عموم به هر حال زیارت، عموما این سنت مستحبه، نه زیارت قبر پدر و مادرتون فقط، یعنی خود قبرستان زیارت کردنش چیه؟ مستحبه. حالا شما آنها رو بشناسید یا نه. ببینید دعا کردن براشون، همین که شما میرسید برای اونها دعا میکنید و این همون دو هدف در این جمله دعاها وجود داره. وقتی که میرید به هر حال اونجا السلام علیکم در قوم مؤمنین و ان شاء الله بكم لاحقون و دعا میکنید که و این مطلوب هست که یغفر الله لنا و لكم. و در حال این چیزی که من درش لازم دونستم همین مسائل بود که پس قیاس نمیشه گرفت برای حیات دنیا و حیات برزخ. فقط دعای شما مطلوب هست و متذکر شدنتون. زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله در یک حدیث میفرماید که اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث. ببینید وقتی که فوت کنه کسی دیگه عملش قطع شده، جمع آوری شده. و در ضمن این دعاها میآید که چی؟ ولد صالح یدعو له، فرزند نیکی که اونها رو چیکار میکنه؟ دعا میکنه براشون. این مهمه. برمیگردیم سوال بعدی ما، این که میفرمایند جواب کسانی که در عذاب شما مثلا تسلیت میگن. خب اینجا منو خطاب داده، میگه به شما تسلیت میگن، خودشو دارن یا میگن که همون دعای اعظم الله اجرکم. جواب اینها چی بدیم، چی بگیم؟ خب این که در زمان عذاب من و شما به هر حال صاحب عزا رو به هر حال زیارت میکنیم و منظور از این تسلی دادن هست، اینکه ایشون انس بگیرن، اینکه اون درد رو و اون وجع رو به هر حال به فراموشی بسپارند. خصوصا انسان وقتی که نزدیکی و یک جوانی رو از دست داده باشه طبعا نیاز به هر حال انس و اینها داره که دوستان و عزیزانی که بهش نزدیک هستن حتما براش به هر حال باشند و اون رو تسلی بدن تا اون غم و اندوه رو به هر حال تا اندازه چیکار کنه؟ فراموش کنه، یا اینکه خفت پیدا کنه، خفیف بشه براش، سبک بشه. برادر من، دعای ثابتی در جواب دادن اینها وارد نشده. ببینید بعضی موقع در یک مسائل دعایی هست، مثل همینجا که شما فرمودید برای
صاحب عزا ما میگیم که اعظم الله اجرکم و غفر لمیتکم و احسن عزاءکم. اینها میگیم این وارد هست و این هست. همچنان که قبل از این به هر حال عرض شد براتون در زیارت قبور السلام علیکم در قوم مؤمنین و ان شاء الله بكم لاحقون، اینها وارد شده، اینها هست. اما در جواب اونها، در پاسخ دادن به اونها وقتی که به شما به هر حال عرض تسلیت میکنن چی بگین، این وارد نشده و که بگیم حالا رسول الله اینو گفته و اینو فرمودند و جوابشون به این صورته. نه، این برمیگرده به حالا طبق عادات و عرف و اینها که جوابشون خیلی ممنون، خداوند ان شاء الله ازتون این زیارت رو قبول کنه، خداوند از این عملتون ان شاء الله بی پاسخ نگذاره، الحمدلله علی کل حال، قدر الله و ما شاء فعل. مثلا ما خیلی ممنون، همون چیزی که به هر حال خودمون عادت داریم و عرف هست همون معمول هست بهش کار میکنیم و درش گناهی هم نیست، زیرا که حد و حدود وجود نداره. پس درش گناه نیست و اصل وجود میاد به هر حال این که جواب نیکیست دیگه. به هر حال شکر خداوند انسان به جا میاره، تسلیم در مقابل قضا و قدر الهی و یقین بر این که اون چیزی که تقدیر هست به خیر بنده هست. به هر حال الحمدلله، همینجا که سپاس میگیم دیگه، الحمدلله علی کل حال معنیش همینه که ما تسلیم قضا و قدر الهی هستیم. پس لفظ خاصی برادرم وجود نداره والله اعلم. برمیگردیم به سوالی که حالا یکم فاصله گرفته از این موضوع که میفرمایند اگر کسی عمره بره رفته باشه و اعمال اون رو به جا آورده، یعنی عمره رو تموم کرده ولی نفهمیده که حالا موهای سرش رو کوتاه کنه و خب برگشته، حالا باید چی کار کنه؟ میدونید که در مسئله عمره به جا آوردن و حتی حج یکی از اعمالش همون کوتاه کردن سر هست. اون آخرین نکته به هر حال عبادت به حساب میاد، یعنی تمام اعمال حج یا عمره که انسان انجام بده دیگه تنها چیزی که مونده آخرین عملش همین هست، یعنی سر را کوتاه کردن. در عمره شما به هر حال احرام میارید، طواف میکنید و همچنین سعی به جا میارید بین صفا و مروه و این سعی که به پایان رسید حالا شما چیکار میکنید؟ برای تحلل که انسان از لباس احرام بیاد بیرون و دیگر ممنوعات احرام رو بتونه انجام بده، سرش رو باز اصلاح میکنه. اما علما و فقها فرمودن که حالا اگر کسی فراموش کرد یا ندونست یا این رو انجام نداد، در اصل این مثل اینه که یعنی فاسد نشده عملش، اما حالا یک به حساب یک جریمه های مونده براش، اگر که حالا بدونه و تعمد باشه البته. و یعنی یک نوع تحلل وجود آورده، زیرا که تمام کاراشو انجام داده، تموم شده دیگه. فقط یک برای این که اثبات این که الان دیگه از زیر لباس احرام بیاد حلق کنه یا این که تقصیر کنه، یعنی که سرشو بتراشه یا این که کوتاه کنه، این به هر حال انجام نداده، حالا به هر علتی و این براش مونده. تقصیر کردن یا اینکه سر رو اصلاح کردن این نیاز نداره که حتما در سرزمین حرم باشه، یعنی که در مکه باشه یا در جای دیگه از سرزمین حرم باشه. هر جا انسان این رو به دست بیاره، این رو عمل کنه، انجام بده، این رو به هر حال این عبادت به جا اومده و این اعلام پایان به هر حال عمل عمره به حساب میاد. حالا شما در منزل خودتون هم باشید، اگر سفر برگشتید در منزل خودتون هم باشید، به هر حال بهتون یادآور شدن و این عمل را انجام دادین، این به جا میارد. و اگر که روی فراموشی باشه آیا فدیه داره یا نداره، این برمیگرده طبعا به دو قول هست در این باره. علما هستن که میفرمایند چون فراموش بوده و یا نمیدونسته هیچ گناهی نداره، الان این کار رو انجام میده و تموم شد. اما بعضی از علما و فقها و مذاهب اسلامی بر این هستن که فدیه داره، زیرا که به هر حال قبل از تحلل و اظهار تحلل ممنوعاتی مثل لباس پوشیدن و دیگر مسائل براش عطر زدن و به جا اومده. پس یک ذبیحه‌ای داره که باید در سرزمین حرم باشه. ظاهراً ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مسئله دیگه دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم. بنا به همون مسئله که به هر حال اهمیت موضوع
برمیگردم به سال قبلی و آن اینکه بعد از اینکه حالا این عمل رو فراموش کرد آیا فدیه‌ای براش هست یا نه. عرض شد که دو مذهب وجود داره و اول اینکه حالا از اونجایی که از روی فراموشی بوده و تعمد نبوده و درش نه اینکه انسان نتونسته میدونسته اما نتونسته جلوی خودش رو بگیره، مثلا این کار رو متحمل شده، نه، جهل و نادانی و سهو به هر حال پیش اومده براش که این عذر به حساب میاد. خب دیگه انسان نمیدونه، لا یکلف الله نفسا الا وسعها هست دیگه، پس هیچ چیزی نداره، فدیه‌ای نداره، بلکه همونجا شهر خودش سرش اسلام میکنه و به زندگی خودش ادامه میده، تمام شد. اما در بعضی از مذاهب اسلامی باز اینه که میگه که ببینید اگرچه از روی نادانی انجام داده، ما دو چیز داریم، نقص در فعل همراه با گناه و یک فعل بدون گناه. ببینید، یا نقص در فعل بدون گناه. اینجا فدیه مربوط به نقصی است که صورت گرفته، به هر حال اشتباهاتی که پیش اومده. اما گناه برمیگرده به این که انسان متعمد باشه، عمدن کارو بکنه یا عمدن کار نکنه. از اونجایی که ایشون نادان بودن و ندونستن، پس گناه برش نوشته نشده. اما اون چیزی که به هر حال بر این امر مترتب هست، زیرا که به هر حال در لباس احرامش تمام نکرده دیگه، عطر زده، دوش گرفته، به هر حال لباس پوشیده و دیگر کارهایی که ممنوع بوده شاید انجام داده باشه. حالا پس برای این امر، زیرا که عمل عبادت رو به پایان نرسونده و ممنوعات رو مرتکب شده، میبایستی فدیه بده و اون فدیه به هر حال چیه؟ یک گوسفنده. گوسفند رو سر میبره و در سرزمین حرم، البته نه در زمین خودش، کسی که میخواد بره اونجا به هر حال سفارش میکنه، هر وقتی میخواد باشه، به هر حال پولی بهش میده که اونجا چیکار کنه، گوسفند رو قربانی کنن و برای فقرا تقسیم کنه، بین فقرا تقسیم کنه. و زیرا که نقص صورت گرفت در عبادتش و این جبران اون اشتباهاتش خواهد بود. اما گناه براش نوشته نمیشه، زیرا که ایشون معذور بودند. این هم یک رأی است که به هر حال، یا بگیم که رأی جمهور فقها است در این امر. البته بله، امیدوارم که به هر حال برادرمون سال رو گرفته باشند. برادری میفرمایند یا خواهری که اگر طلای قدیم داشته باشیم و بخوایم با جدید عوض کنیم، البته این هر دو ما قیمت میکنیم و به هر حال مافی تفاوت رو چیکار میکنیم؟ میپردازیم، نقدی رو پرداخت میکنیم. میگفتن که این امر درست نیست، آیا صحیح هست یا نه؟ بله. خب خیلی این امر پیش میاد برای خواهرانی که به هر حال علنگویی دارن یا اینکه انگشترایی دارن، چیزهای دیگه دارن، به هر حال وسایل زینتی خودشون از طلاست، میخوان عوضش کنن، میرن بازار و به هر حال اونم سایق یا فروشنده اون رو وزن میکنه، میگی خب قیمتش اینقدر هست و اگر شما میخواید عوض کنید، حتی این متاسفانه معموله که میگی که اگر میخواید از خودم بگیرید عوض کنید، من اینقدر میخرم، از این باشه اینقدر میخرم، کم و کاست میکنه و به هر حال این معامله رو راه میندازه. این صحیح نیست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم به هر حال برای اینکه حالا مصائب و در معاملات فسادهای پیش نیاد، این قاعده و این قانون قرار داده که طلا با طلا، نقره با نقره و همچنین مطعومات مثل جو، گندم، خرما میخواد عوض کنید، حتما باید مثل به مثل باشه و یدم بیت باشه، یعنی همون لحظه‌ای باشه. اینطور نیست که حالا ایشون وزن کنن اینقدر هست اونو بده، نه، شما اینو بفروشید، پولشو بردارین، به هر حال قیمتشو بذارین کنار، حالا اونم قیمت کنین، بخرید از همونجا بین، تا اینکه به هر حال رفع اشکال بشه. اما اینکه این وزن بشه، این چقدر، این مثلا حالا 60 گرم، این یکی مثلا جدیده 55 گرمه، خب در این صورت میشه گفت که مساوی هستن، چون 5 گرم این قدیمی بیشتره به خاطر مدلش اون یکی کمتره. این برنامه این صورت صحیح نیست برادرم یا خواهرم. اینجاست که شما میبایسته حالا قیمت بازار هر چی هست، اون چیزی که دارید میفروشید، به هر حال تمام میکنید قیمتش، مبلغش رو تحویل میگیرین، به هر حال حالا میل داشتید از اونجا میخرید، میل نداشتید از جای دیگه میخرید، طلای جدید رو وزن میکنید و قیمتش رو به هر حال میپردازید، تموم شد. این مشکلی هم نیست که حالا چرا انسان خلاف کنه و یک نوع تبادل بخواد عمل کنه و این شرعاً درست نیست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم این رو نهی کردن، شریعت این رو نهی کرده. پس بهتر انسان در اون حد چیکار کنه؟ به هر حال بیسته. بله.
میگه که چرا بیشتر مردم زکات مال خود رو در ماه مبارک رمضان میپردازند، در صورتی که شاید به هر حال این مشکل یعنی فقر و نیازمندی شاید در هر ماه وجود داشته باشه. خب من فکر نکنم کسی گفته باشه که زکات در ماه دیگه درست نیست مگر در رمضان، یا بگیم که حالا وقتی که رمضان اومد دیگه زکات واجب میشه، قبل از اون واجب نشده. نه خیر. ببینید زکات حالا فرمول خاصی خودشو داره. انسان هر زمانی تجارتش رو شروع کنه با گذشت 12 ماه قمری حالا واجب میشه، زکاتش لازم میشه. اگر شرط دیگری داشت به جا اومده بود، معمولا در تجارت شرط دیگه وجود داره، یعنی نصاب، حد معینی که شریعت در نظر گرفته در واجب شدن زکات. قیمت حالا 20 مثقال یا 85 گرم طلای خالص میشه زکات، که فکر کنم هیئت فتاوا در جنوب ایران فتواشون فکر کنم بر 90 میلیون تومان در نصاب، فکر کنم که چنانچه من دیده بودم در چیزشون اعلامیه‌شون. خب انسان کمتر از این باشه دیگه نصاب نیست که بخواد انسان زکاتش رو پرداخت کنه. به هر حال این دو چیزه، اینطور نیست که ما بگیم پس رمضان به هر حال مربوط هست به واجب شدن زکات، یا بگیم که برعکس بگیم که زکات واجب شدن مربوط به اومدن رمضانه، وقت رمضان رسید دیگه زکات واجب میشه. نه، اگر شما تجارتتون در ماه مبارک رمضان شروع شده باشه، خب طبعا حالا دیگه رمضان بیاد شما زکاتتون واجب میشه. اما اگر قبل از اون باشه دیگه همون ایام واجب میشه و لازم میشه. حالا چرا بعضی افرادها زکات رو در ماه رمضان بیشتر میده؟ من فکر کنم این نه تنها زکاته بلکه اینو صدقات هست، زیرا که این از رسول الله صلی الله علیه و آله ما به ارث بودیم که رسول الله صلی الله علیه و آله کان اجود الناس و اجود ما یکون فی رمضان حين یلقاه جبریل علیه السلام. رسول الله صلی الله علیه و آله به حساب با کریمترین افراد بودن، اکرام داشتن، از همه به هر حال اکرامشون بیشتر بود، عفو و بخشش و بذل میکردن، صدقه میکردن، زیاد اون چیزی که داشتن معمولا صدقه میکردن و خصوصا در ماه مبارک رمضان بیشتر این رو ازشون مشاهده میشد، خصوصا زمانی که جبریل امین باش ملاقات میکرد، که جبریل همیشه باش ملاقات میکرد، اما در ماه مبارک رمضان دیگه با هم مدارسه قرآن داشتن، قرآن رو مراجعه میکردن. میگه در اون زمان رسول الله صلی الله علیه و آله دیگه بیشتر ازشون مشاهده میشد که معمولا چیه صدقات رو به هر حال توزیع میکردن و پخش میکردن و به فقیر و فقرا کمک میکردن. این مونده، این اخلاق رسول الله صلی الله علیه و هست، این آدابی است که از رسول الله صلی الله علیه و ما به ارث بردیم. معمولا میبینیم که بله در جامعات اسلامی معمولا مسلمان ها در ماه مبارک رمضان به هر حال انفاق بیشتری میکنن، فضل و بخشش بیشتری دارن، سفره هاشون پهنه، به هر حال کمک دیگران و نیازمندان میکنن. این وجود داره. اما اینکه بگیم زکات واجب رو در ماه رمضان میگیرن، نه. بعضی افرادهایی کم تأخیر میندازن. مثلا حالا اگه بگیم که کسی در ماه شعبان زکات براش واجب شده، در ماه سعی میکنه که حالا بعد از حساب و کتاب و برنامه ها چیکار میکنه؟ در ماه رمضان با تقسیم کنه. خب رمضان فضل خاصی خودش داره. میدونید که ماه عبادت، ماه فضل هست، ماهی است که در اون قرآن نازل شده، ماهی است که در اون زمانی قرار داده، شبی قرار داده که عبادت رو در اون شب به هر حال از 1000 ماه عمل کردن چیه؟ ارزش بیشتره، به هر حال فزونه پیدا میکنه، ارجحیت پیدا میکنه. اینجاست که چیزهایی در این ماه مبارک وجود داره که انسان ترغیب میکنه اینکه اعمال نیکیش رو بیشتر در این ماها انجام بده. از این جهت هست که بعضی از دوستان، بعضی از بزرگان چیکار میکنن؟ اعمال به هر حال حالا فضل و بخشش و صدقاتشون رو در این ماه قرار میدن. حتی بعضی هم چنانچه فرمودید زکاتشون رو سعی میکنن در این ماه باشه. خب از طرف دیگر هم یک یادآوری است داخلیه، ماه رمضان که بیاد دیگه هر ماه رمضان دیگه یادش میاد که باید زکاتش رو بده مثلا. از این جهت شاید باشه، اما اینطور نیست که بگیم که حالا واجب شدن زکات مربوط به ماه مبارک رمضان هست. یک مطلبی که الان میشه گفت بهش اشاره کرد که باید دربارش بحث کنیم، این که آیا کسی درستی که ما زکاتی که
2 ماه 3 ماه قبل از این واجب شده پرداخت نکنیم، بیایم در ماه مبارک رمضان به هر حال پرداخت کنیم؟ آیا این جایز هست؟ یعنی تأخیر بندازیم از زمان واجب به زمان روزه و رمضان. این امر طبعا علما گفتن که در اصل واجبه که زمانی که به هر حال این عمل این به هر حال واجب صورت بپذیره و به جا بیاد، این رکن به هر حال واجبش در ذمت شما بشه، باید حتما شما چیکار کنید؟ پرداخت کنید. خصوصا اگر که هر چیز مهیا باشه، یعنی نیازمند وجود داشته باشه، شما پول داشته باشید و زکات تو برای واجب شده باشه، الان پولم در دست دارین دیگه و نیازمندم وجود داره، شما نمیتونید بگی حالا برو رمضان بیا. این درست نیست، این شما گناه دارید، زیرا که این حق خودشه، مال خودشه. شما در اینجا حق ندارید این رو به تأخیر بندازید تا ماه مبارک رمضان که بعد از 3 ماه دیگر شاید باشه و کار درستی نیست و علما این رو محکوم کردن که انسان. اما اگر علتی داشته باشه، یک وجه خاصی داشته باشه، فکر کنید که حالا مصلحت در این باشه که شما اون زمان توزیع نکنید به تأخیر بندازید. یعنی مصلحت در این باشه که شما الان در یک کشور دیگری هستین، در شهر خودتون طبعا فقرا و خویشاوندان هستن که نیازمند این هستن و چشم به هر حال به خیرات شما دوختند. اینجاست که شما این رو میذارید تا وقتی که خودتون میخواید تشریف ببرید براشون همراه خودتون ببرید و توزیع کنید. مثلا میگم این اون مصلحته، یا اینکه شاید ضرورت ایجاب کنه و اون اینکه شما الان جنس براتون رسیده، پولها پرداخت کردین، هیچ نقدینه‌ای ندارین که بخواید حالا زکات رو پرداخت کنید و زکاتتون هم ماهش رسیده، حساب شده، معین هست، محدد هست، اما چیزی در دست ندارین. خب دیگه به اجبار میباسی صبر کنید تا اینکه مبلغ برسه براتون، دیگه مبلغ بیاد. خب این اجبار هست، این ضرورت ایجاب کرده که شما اون لحظه پرداخت نکنید. و الا برادر من، زکات میبایستی در زمان خودش 12 ماه قمری بگذره، حد نصاب هم داشته باشه، با توفر این شروط حالا دیگه زکات واجبه. دیگه حق نداریم انسان، خصوصا اگه هر چیز مهیا باشه، چنانچه عرض شد خدمتتون، یعنی فقیر باشه، بدونیم الان نیاز دارن و شما اون فرد بخواد چیکار کنه؟ به تأخیر، به این جایز نیست و این طبعا در زیرا که این حق اونهاست، مال اونهاست، آخه نبایستی به تأخیر انداخت و بایستی بهشون پرداخت کرد. چه بسا پرداخت شما در اون زمان اجر و ثوابش از ماه رمضان به هر حال توزیع کردن بیشتر باشه، زیرا که ببینید چقدر این مؤثره، چقدر این اثرگذار این فعل شما، به اون اندازه که اثر میذاره، به اون اندازه که کمک میکنه به نیازمند و بی‌نیاز میشه، به اون اندازه اجر و ثواب میبرید شما. وقتی که به هر حال 50% مشکلاتش حل بشه، خب ببینید شما چقدر اجر بردین. وقتی که حالا 100% مشکلاتش حل بشه دیگه چی؟ حالا شما بخواید این رو معلق کنید تا زمانی که حالا ماه مبارک رمضان برسه که و این خودی طرف مشکلش بیشتر شده و این درست نیست و طبعا درش گناه هست، زیرا که حق اون هست و این انعام نیست که شما دارید بهش میدید، نه خیر، مکافئه‌ای نیست، آخه این تشویق و ترغیبی نیست، بلکه حق اون هست در مال شما که میبایستی پرداخت کنید. امیدوارم که به هر حال جوابو گرفته باشین و زیاد طولانی نکنیم. برمیگردیم به سوال بعدیمون، این که خواهری با واتساپ پیام داده، البته که میفرمایند من مدتی است که متاسفم. بله، ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله سوال بعدی رو مطرح خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دنبال میکنید. سالی که خواهرمون با واتساپ پیام داده بود، فرمود که مدتی است که متاسفانه خونریزی دارم و پاک نمیشم و نمیدونم عبادتام رو چگونه بخونم. آیا بعضی موقع انجام میدم و بعضی موقع انجام نمیدم، نمیدونم حالا این قبول هست یا قبول نیست، آخه چیکار کنم؟ این باعث شده که فکرم رو زیاد مشغول کنه و حتی بله، انشالله که خداوند بهتون شفا بده. مشکلی نیست، خیر من این طبیعی است که به هر حال این پیش میاد، مریضی دیگه، به هر حال هر بیماری پیش میاد و این بوده و از صدر اسلام هم بوده و خیلی از صحابیات به هر حال این داشتن و این پیش اومده. از ام المؤمنین روایت هست که به هر حال
میفرماید که یک خانمی اومدن خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله، فاطمه بنت حبیش یا بنت جحش، به هر حال میفرماید انی لا اطهر افادع الصلاه او كما قال آیا رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که افادع الصلاه، لا، میفرماید که آیا نماز رو بذارم یا نماز نخونم. بهتر بگیم معناش اینه که میگه خانم اومد میگه که من پاک نمیشم، چه کار کنم یا رسول الله؟ افادع الصلاه ام لا، فرمایند که نماز بذارم یا رسول؟ میفرماید نه، این کار رو نکن، یعنی نماز تو رها نکن، بلکه دیگه براش همون قاعده رو بیان میکنه. میفرماید که اولا علت رو بیان میکنه، ذلک عرق، این یک به هر حال خون ریزی است، خب رگه و وليس بحیضه، و یعنی حیض نیست. بعد میفرماید که اذا اقبلت الحیضه فترکی الصلاه فاذا ذهب قدرها فاغسلی عند ذلك وصلي او كما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که این به هر حال عادت ماهیانه نیست، بلکه یک پارگی رگ هست، یک خونریزی طبیعی است بگیم که پیش میاد برای افراد. اما زمانی که این برات پیش بیاد، یعنی خودت میدونید که چه زمان پیش میاد، اون به اون اندازه شما صبر کنید، نماز نخونید، بعد نمازتون ادامه بدید، عبادتتون ادامه بدید. در این حدیث چند چیز هست. اولا اینکه اگر افرادی خب قبلا سالم بودن، این مسائل براشون به هر حال عادت براشون پیش می اومده، ثابت بوده، میدونن که در اول هر ماه قمری مثلا برای 6 روز 7 روز این براش پیش می اومده یا 5 روز براش پیش می اومده. الان بعد از حالا 1 سال 2 سال چند گذشته یه مرتبه بخیر این بیماری براش پیش اومده. حالا این میدونست که عادتش در هر ماه چه روزهایی است و چند روزه. خب در این صورت ایشون در همون ایام به هر حال از هر ماه صبر میکنن، عبادت رو کنار میذارن و بعد از به هر حال تقدیرش که بوده 6 روز بوده مثلا یا 5 روز بوده، همون 5 روز نماز نمیخونن. بعد از اون چیکار میکنن؟ میشورن، غسل میکنن، ولو اینکه ادامه داره چیکار میکنه و خودشو به هر حال آماده میکنه برای عبادات و عباداتشو انجام میده، ولو این هم ادامه داشته باشه، هیچ اثری نداره، هیچ مانع، هیچ امری نخواهد شد. و نماز باشه، روزه باشه، به هر حال با همسر انسان باشه، مشکل ایجاد نمیکنه برادر من و این مشکل. اما طبعا کسانی که بعضی موقع این مشکل اثرات داره، ببین زمان عادت با اثراتش باز مشخصه، شاید فراموش کنه، حالا یا اینکه ثابت نبوده براش، حالا یه روز یک زمان اول ما بوده، بعد موقع مثلا اواخر ما بوده براش، اینکه روزهای کم و زیاد میشده براش، ثابت نبوده. اما از مواصفاتش ایشون میدونن که الان ایام عادت هست، حالا آثاری که داره، حالا اون مشکلاتی که به هر حال براش پیش میاد در اون زمان، پس میتونه تشخیص بده که اون زمان چه زمانی است. به هر حال اون ایام با ایام دیگه براش فرق میکنه. خب میتونه اون ایام رو به هر حال به عنوان ایام عادات ماهیانه حساب کنه و بقیه رو یک ایام عادی و همانند گروه اول چیکار کنه؟ خودشو بعد غسل میکنه، خودشو میشوره و آماده کنه و نمازشون عبادتش رو انجام میده. پس مانع ایجاد نمیکنه و نباید فکر به هر حال باید انسان مراجعه میکنه به پزشک و این رفع خواهد شد ان شاء الله تبارک و تعالی. البته زمان خودمون به خاطر اینکه حالا از داروها و چیزهای دیگه مصرف میکنن برای جلوگیری و اینا، طبعا این مسائل پیش میاد و باعث میشه که به هر حال بدن عکس العمل نشون بده و این عادات رو به هم بزنه و براش مشکل ایجاد کنه، خصوصا با این داروهایی که به هر حال وجود داره. اینجاست که اگر شما مراجعه کنید امیدوارم که این براتون حل بشه و مشکلتون رفع بشه و نیاز نیست که انسان فکرشو مشغول کنه و اینکه حالا برای خودش اعصاب پیش بیاره که حالا من اینطورم. نه، عبادت ها چنان که خدمتتون عرض شد و میتونید به هر حال زمان بندی کنید و اون زمانی که براتون ثابت بوده اون رو به این ایام حساب بیارید و بقیه ایام رو نه، عادتا نمازتون رو خیلی طبیعی میخونید و روزیاتون هم میگیرید و هیچ مشکلی هم براتون پیش نمیاد ان شاء الله، و مشکلی هم نیست و قضایی هم نداره. به هر حال به امید رفع مشکل همه. سوال بعدی هست که میفرمایند مادرم زیاد به زیارت و گنبد و اینها قسم میخوره، آیا این اگر عمل نکنه قسمگیر خواهد شد یا نه؟ خب این متاسفانه به هر حال اونایی که عمری ازشون گذشته، به هر حال گذشتگان
حالا این کار رو زیاد میکردن، به هر حال قسم میخوردن به زیارت و به گنبد و به فلان بارگاه و فلان و این قسم رو میخورن. و طبعا خواهرمون در اینجا دیگه منتظره که این حکمش چیه است. طبعا این جایز نیست، خواهر من صحیح نیست. میدونید چرا؟ خب ببین فلسفه قسم اینه که شما وقتی که در مقابل یه ادعایی دارید با یک، حالا در یک هر امری، مال دنیا باشه، مال هر چیزی بخواد باشه، یا قولی میخواد باشه، شاهدی میخواد باشه، هر چی میخواد باشه، خب شاید طرف مقابلتون چی قبول نمیکنه، اعتبار نداره به این حرف. شما برای این که به هر حال موثوق کنید یا این که بگیم بیش اعتبار بدید قولتون، تا اینکه فرد مقابل این رو بپذیره و قبول کنه و تسلیم بشه، شما طبیعی است که آخه یا این که شاهد میارید 2 نفر دیگه 3 نفر دیگه همانند شما میگن، خب طبیعی است که اون فرد قانع بشه و قبول میکنه. یا اینکه نه چنین چیزی نیست، چیکار میکنید؟ شما میبایستی یه وسیله به کار بگیرید تا اینکه اون شخص چیکار بشه؟ تسلیم بشه و قانع بشه و قبول کنه. و آن چیزی نیست به جز این چیزی که ایشون بهش معتقد هستند که شما از اون میترسید و اون قدرت را داره که به هر حال دروغ و کذب که به هر حال اگر باشه چی کار کنه؟ بگیره و تلافی کنه. یعنی اون شخصی است که ناظر هست، عالم هست، آگاه هست، قادر هست، توانا هست، میتونه فلان کنه. خب که شما میگید که بهش قسم یاد میکنید، اون رو شاهد و ناظر قرار میدید براتون که برای خودتون که این قول شما درسته، ادعای شما درسته مثلا. یا اون چیزی که دیگران دارن ادعا میکنن تو میخوای بگی که این درست نیست، قسم میخواد بخورید. این که اون که این مواصفات داره غیر از خداوند عزوجل کسی دیگه نیست. چی کسی است که بتونه شخص دروغگو رو به هر حال مؤاخذه کنه، اون رو بگیره؟ و چی کسی است که از قلب این اطلاع داشته باشه این درست میگه؟ الله هست. نه بارگاهی، نه ملائکه‌ای، نه انبیایی، نه فردی، نه میتی، نه ولی، نه به هر حال هیچ احدی برادر من این اطلاع و این قدرت رو نداره که به هر حال شخص دروغگو رو بخواد حالا مؤاخذه کنه و اون رو بگیردش. و به هر حال کسی نیست بجز الله تبارک و تعالی. اینجاست که در حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که کسی میخواد قسم یاد کنه به الله یاد میکنه و او لیصمت. کسی که میخواد قسم یاد کنه باید قسم به خداوند یاد کنه و یا اینکه سکوت کنه. خب دیگه زیرا که فلسفهش اینه، کسی که من بدونم اون طرف مقابل من حالا ازش میترسه که میخواد حالا بهش به هر حال بهش حالا اون رو مستند قرار بده و شاهد قرار بده، خب غیر از خداوند کسی دیگه نیست، اونها نمیتونه کار کنه. اینجاست که در بعضی از روایت هاست که کسی که به غیر از خداوند قسم بخونه شرک آورده. ببین من حلف بغیر الله فقط اشرک، من حلف من دون الله فقط اشرک، او کما قال صلی الله علیه و سلم. کسی که به غیر از خداوند قسم یاد کنه شرک آورده. یعنی همین دیگه. یعنی چی؟ یعنی این که طرف اعتقاد داره که این زیارت یا این صاحب قبر یا این ولی یا این به هر حال میت هر کسی است، این قدرت داره که اگر شما دروغ میگید شما رو مؤاخذه کنه. خود در صورت چنین چیزی نیست. این خداونده که میتونه کارو بکنه، نه بنده. درسته؟ اینجاست که فلسفه این براتون مشخص شد. پس اینجاست که جایز نیست و شرعاً صحیح نیست. حالا این فرموده که قسمگیر خواهد شد، این قسم باطله. این قسم اون طرف مقابل شما نباید قبول کنه اصلا. قسم نیست این که حال یا به فرزندانم قسم و به عمر خودم قسم و به عمر شما قسم، اصلا جایز نیست، درست نیست. این قسم به حساب نمیاد. این درش گناه هست. نه اینکه کفاره نداره، نه اینکه حالا انسان مؤاخذه نمیشه، اما بین خودش و خدا این خطر ایمانی داره. خطر ایمانی داره و انسان میبایست ازش توبه کنه، استغفار کنه و نبایست این کارها انجام بده و نباید به این چیزها قسم یاد کنه. این ممنوعه، شرعاً ممنوعه. اما اون کسی میخواد قسم یاد بکنه به خداوند، به صفاتش، به اسمائش، اینها انسان قسم یاد میکنه. خب زیرا که خب ببینید هر دو طرف، یعنی هم اون طرف ادعا کننده و هم شما اون طرفی که منکر هست و هر کسی میخواد باشه، طرفین اعتقاد دارن به خداوند عزوجل، اعتقاد دارن به اسماء و صفاتش، اعتقاد دارن به اینکه خداوند عالم هست، ناظر هست، داناست، قادر هست و الی آخره. خب معتقد هستن دیگه، خب قبول خواهد کرد.
طبیعی است، اما غیر از اون این چیزا این مواصفات نخواهد داشت. اینجاست که در اینجا خب مادرتون فقط میبایستی به هر حال توبه کنه، باید بهش بفهمونید که این کار نکنه و این گونه قسم ها یاد نکنن و جایز نیست، گناه هست درش. حالا زیرا که جای کسی حکم شرکی کسی رو به هر حال چیز نمیکنه، این تعمدی اگر باشه طبیعی است که انسان مشرک میشه دیگه. اما اونجایی که این جهل هست که عذر به حساب میاد، ولی باید بهش بفهمونن که چنین چیزی نیست و هیچ کفاری هم نداره دیگه، چون باطل اصلا این چیز نداره. زیاد طولانی نکنیم، به هر حال امیدوارم که خداوند همه را هدایت کنه. برادری فرمودند که حالا اگر وقت برون اجازه بده، میفرماید که قصد شروع تجارت دارم، از شما خواهش میکنه برایم دعا کنید تا پیشرفت کنم و موفق بشم، بتونم به دیگران کمک کنم. خب امیدوارم که خداوند چنین چیزی بده ان شاءالله که بتونه به دیگران کمک کنه. فقط اینطور نباشه که حالا بگیم در برنامه ما، خب یه برنامه اسلامی است میگه که به قصد این که حالا بخواید دست کسی رو بگیرید کمک کنید، حالا میخواید بگید برام دعا کنید. ما دعا برای همه میکنیم ان شاءالله. هر کسی که قصد خیر داشته باشه و هر کسی قصد خیر نداره، خداوند بهش توفیق بده تا خیر بکنه به هر حال، و خداوند اون رو براش میسر کنه و برکت قرار بده در شما و در تجارتتون، در فرزندان و اموالتون، در همتون ان شاءالله. و برای هممون ان شاءالله از خداوند به هر حال دعای خیر طلب میکنم. برادر من ببینید در تجارت چند چیز، یک راهنمایی که باید کرد اینه که اون چیزی که برکت میاره و اون چیزی که اجر و ثواب درش قرار میده، اون چیزی که تو رو به جلو میندازه و به هر حال تو رو میاره بالا، چند اون هدایتی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حال معین کرده برامون. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک حدیثی میگه البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، دیگه که خرید و می‌فرمایید اینها به هر حال اختیار دارن تا زمانی که با هم هستن که معاملشون به هر حال مسئله خیلی موضوع مهمی است، اما وقتمون کمه متاسفانه. ببین میگه که اگر اینها راست بگن و اشکالات رو بیان کنن، بورک لهما، براشون برکت داره. اگر دروغ بگن نه. پس ببینید غل و غش و دروغ و کلاهبرداری اینها برادر من این محق، این از بین میبره، اجر ثوابش از بین میبره، برکتش اصلا از این سلب میشه. اما صداقت و درستکاری و راستگویی این برکت برات میاره. این صحیح است. این باعث میشه که نه اینکه حالا کسی بیاد حالا دروغ بگه، دیگران رو سر دیگران شیری بماله و به من میگه برای من دعا کنید. نه برادر من، ملتزم باش. ظاهرا وقتمون تمام هست. من همیشه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.